اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. خوب تحسین فاطمه سلام، خوب هستی شما؟ علیک السلام آقا، من خوبم، شما خوبی؟ منم خوبم، ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبند. خانواده شما چه خبر است آقا؟ آنها هم خوب هستند. بله انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. شما هم همچنین آقا. چه کار میکنی؟ الان سر کلاس هستم. بله. شما شام خوردی؟ نه من شام نخوردم. شما هر روز دیر شام میخوری؟ بله من هر روز دیر غذا میخورم. خیلی خوب. شما بفرمایید دیروز ما چه خواندیم؟ دیروز ما چه خواندیم؟ بله شما لباس هارا کجا میشویی؟ من لباس هارا در لباس شوی میشویم. من لباس بله در لباس شوی میشویم. شما کجا میخوابی؟ من در اتاق خواب میخوابم. بله. در آشپزخانه چه کار میکنی؟ من در آشپزخانه نمیروم آقا. چرا؟ باید برید. شما بله در ظرفشویی چه کار میکنی؟ ظرفشویی بله چه کار میکنی؟ ظرف هارا کثیف. در ظرف های کثیف را میشویم. در ظرفشویی ظرف های کثیف را میشویم. بله آقا. بله شما بفرمایید تخت برای چیست؟ تخت برای خوابیدن است. بله تخت برای خوابیدن است. بله شما چند عدد تخت داری؟ من 2 عدد تخت دارم. بله شما تخت هارا کجا میگذاری؟ تخت هارا در اتاق میگذارم. بله شما بله بفرمایید کجا مطالعه میکنی؟ من در اتاق مطالعه میکنم. بله شما زبان فارسی متوجه میشی؟ بله من زبان فارسی متوجه میشوم. دوست داری شما زبان فارسی؟ بله زبان فارسی دوست داری شما؟ بله من زبان فارسی خیلی دوست دارم. بله شما بفرمایید نان برای چیست؟ نان برای چیست؟ نان برای خوردن است. بله غذا برای چیست؟ غذا برای خوردن است. بله شما بله بفرمایید شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ بله من بریانی خیلی دوست دارم. هلو بله آقا. شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ من بریانی خیلی دوست دارم. بله نفهمیدم، من نشنیدم. چه دوست داری؟ من بریانی خیلی دوست دارم. بله کدام یعنی کون سا؟ کون سی؟ بله آقا. کون سے کون سا کون سی کون سے کے لیے آتا ہے کدام. شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ شما بله آقا. کدام غذا بیشتر دوست داری؟ بیشتر دوست داری. شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ بگید من مثلا بریانی بیشتر دوست دارم. شما کدام میوه بیشتر دوست داری؟ من انبه بیشتر دوست دارم. بله شما بفرمایید در فصل تابستان هوا چطور است؟ در فصل تابستان هوا گرم است. در کدام فصل برف میبارد؟ در فصل زمستان برف میبارد. بله گلناز فاطمه سلام، خوب هستی شما؟
هستی گلناز فاطمه؟ گلناز فاطمه سلام، خوب هستی شما؟ من خوبم، شما خوبی؟ منم خوبم، ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوبند. شام خوردی شما؟ بله خوردم، شما خوردی؟ نه، بله من هم شام خوردم. شما شام چی خوردی؟ بله شما شام چه خوردی؟ صدا میرسه؟ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ بله اشکالی نه. چائے آگا چائے پینے کو کیا بولیں گے؟ چائے خوردم. چائے خوردم پینے کے لیے بھی خوردنی آتا ہے. من چای خوردم. شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ یعنی آپ کون سا کھانا زیادہ پسند کرتی ہیں؟ شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ من بریانی بیشتر دوست من کون سا دوست دارم؟ چی؟ کلچا؟ ہاں جناب کلچے چھولے کلچے نہاری. ہلو جی آگا. شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ من بریانی دوست دارم. من بریانی بیشتر دوست دارم. بیشتر یعنی زیادہ پسند. بله من بریانی بیشتر. شما کدام میوه بیشتر دوست داری؟ من بادام دوست دارم، بیشتر دوست دارم. بله من بادام بیشتر دوست دارم. بله شما کجا زندگی میکنی؟ به شهر ممبئی. بله من ممبئی زندگی میکنم. من در ممبئی زندگی میکنم. شما اهل کجا هستی؟ بھیونڈی. بله من اهل ممبئی هستم یا من اهل بیوندی هستم. بله شباب فاطمه سلام، خوب هستی شما؟ شما کدام بیشتر شما کدام سلام آقا. دوست داری؟ بله خوب هستی شما؟ تو کون سا دیکھو جو تمہیں پسند ہو. من مثلا انبے بیشتر دوست دارم، من سیب بیشتر دوست دارم. خوب شباب فاطمه خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوبند. خانواده شما خوبند؟ بله آنها خوبند آقا. بله خوب هستم. شما شام خوردی؟ بله من شام خوردم. بله شما بفرمایید سیب برای چیست؟ سیب برای خوردن است. صندلی برای چیست؟ صندلی برای نشستن است. نشستن. کتاب برای چیست؟ کتاب برای خواندن است. بله کتاب برای خواندن است. روزنامه برای چیست؟ روزنامه برای خواندن است. بله روزنامه. بله روزنامه برای خواندن است. بله تخت برای چیست؟ برای خوابیدن است. تخت برای خوابیدن است. لباس شویی برای چیست؟ لباس شویی برای لباس شستن است. لباس شویی برای لباس شستن است. حمام برای چیست؟ حمام برای دوش گرفتن است. آشپزخانه برای چیست؟ آشپزخانه برای غذا است. بله ظرفشویی برای چیست؟ لباس بله ظرف شستن است. بله احتشام. آقای احتشام سلام، خوب هستی شما؟ آقای احتشام هستن؟ آقای احتشام بله آقا. شما اسم شما چیست؟ اسم من چاندنی فاطمه. بله شما اهل کجا هستی؟ من اهل بیهار هستم. بله شام خوردی شما؟ بله آقا شام خوردم. شام چه خوردی شما؟ من نان و سبزی خوردم. شما ہر روز کلاس میں آئی؟ آپ روز آتی ہیں کلاس میں؟ جی آقا. تو پھر آپ نے نام کیوں نہیں لکھوایا اپنا؟ اس میں شما چیز چه گفتی شما؟ اسم من چاندنی فاطمه. چاندنی فاطمه. اور آقای احتشام کی است؟
کون ہے آگے احتشام؟ اور پیچھے کرو جی من پیدر حسن من پیدر حسن نہ شما پدر نیستی، آپ پاپا نہیں ہیں، یعنی آقای احتشام پدر من است. آقای احتشام پدر من است. وہ بھی آتے تھے نا جی؟ آقای جبران میرے من نہیں. نیست. ہلو میرا باپ ہے. ہلو میرے پاپا جی. میرے باپ. وہ بھی آتے تھے؟ نہیں آگا. اچھا آپ ہی آتی تھی اور ہم احتشام کے نام سے حاضری لگاتے تھے. بگو آقای احتشام، آقای احتشام پدر شما است. احتشام پدر من است. پدر من است. آقای احتشام پدرم است یا پدر من است. آقای احتشام پدر من است. آقای احتشام میرے بله بقول ممبئی کے پپا نے. بله آقای احتشام پدر من است. پپو. خوب شما زبان فارسی دوست داری؟ بلے. بله جواب یعنی کم پورا بولیے من زبان فارسی دوست دارم. بله شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ بله بگو. بگو من بریانی بیشتر دوست دارم. آ رہی ہے میری آواز؟ بیشتر دوست دارم. ہلو شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ بله دیگه من همه غذا دوست دارم ولی بیشتر بله دیگه بریانی بیشتر دوست دارم. خوب آقای سید محمد کاظم مهدی سلام، خوب هستی شما؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ من خوب هستم. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذره. شام خوردی شما؟ الان نخورد. شما بفرمایید تخت برای چیست؟ خوابید. تخت برای خوابیدن است. بله تخت برای خوابیدن است. بله کتاب برای چیست؟ خواندن. کتاب برای خواندن است. کتاب برای خواندن است. خیلی خوب. آقای محمد مهدی سلام، خوب هستی شما؟ سلام علیکم. خوبم. شما خوبید؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوبم. خانواده شما چه؟ آنها هم خوب هستند. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. بله شام چه خوردی؟ من شام چکن فرای خوردم. بله مرغ خوردم. چکن فرای کو کیا بولتے ہیں؟ مثلا بله نه دیگه. خب شما بفرمایید کتاب برای چیست؟ کتاب برای خواندن. بله خب شما در اتاق مطالعه چه کار میکنی؟ من در اتاق مطالعه میکنم. شما کجا میخوابی؟ من در اتاق میخوابم. در خوابگاه میخوابم. بله آقای حسن مهدی سلام، شما خوب هستی؟ سلام من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. شما بفرمایید شما کجا میخوابی؟ من در اتاق خواب میخوابم. بله شما بفرمایید اتاق خواب برای چیست؟ اتاق خواب برای خوابیدن است. بله دستشویی برای چیست آقای مهدی؟ دستشویی برای دست شستن است. شما بفرمایید آقای حسن مهدی ظرفشویی برای چیست؟ ظرفشویی برای ظرف شستن است. شما بفرمایید پرتقال برای چیست؟ پرتقال برای خوردن است. شما بفرمایید آب برای چیست؟ آب برای خوردن است. بله شما بفرمایید استخر برای چیست؟ استخر برای دوش گرفتن است. استخر برای شنا کردن. احسن شباب فاطمه حسن برای شنا کردن است. استخر برای شنا کردن است. بله میدان برای چیست؟ میدان برای بازی کردن است. فوتبال برای چیست؟ برای بازی کردن است. بله حمام برای چیست؟ بله
حمام برائے دوست گرفتن است. خوب بله موز برای چیز موز برای خوردن است. موز برای خوردن است. بله کتاب برای چیز خودکار برای چیز خودکار برای نوشتن است. متوجه هستید همه شما؟ بله آقا. بله شما بفرمایید. بله کیف برای چیز کیف برای کتاب گذاشتن است. بله کتاب گذاشتن. کیف برای کتاب گذاشتن است. بله کتاب کیف برای مداد گذاشتن است. کیف برای خودکار گذاشتن است. کیف برای پول گذاشتن است. قفسه برای چیز قفسه برای کفش گذاشتن است. بله قفسه برای کتاب گذاشتن است. قفسه برای کتاب گذاشتن است. قفسه برای کفش گذاشتن است. صندلی برای بله بفرمایید. صندلی برای پیشین است. بله آواز آ رہی ہے میری؟ ہلو بله آقا. بله بله آقا. خوب سبھی کے خیر سلام. خوب هستی شما؟ پیشین کے معنی بیٹھنا نہیں. وعلیکم السلام. من خوبم. شب شما بخیر. شما بهتر. بله خوب هستی شما؟ بله منم خوبم. شما برای بفرمایید لباس برای چیز لباس برای پوشیدن است. بله لباس برای پوشیدن. پوشیدن یعنی پہننا. لباس برای پوشیدن است. بله لباس برای پوشیدن است پہننا. لباس برای پوشیدن است. کفش برای چیست؟ کفش برای پوشیدن است. بله غذا برای چیست؟ غذا برای خوردن است. غذا برای خوردن است. خب شما بفرمایید تخت برای چیست؟ تخت برای خوابیدن است. خوابیدن است. بله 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 خوب دیگه شما بگید کوئی اور چیزیں آپ بتائیں. موبائل گوشی برای چیز گوشی موبائل. گوشی برای چیز گوشی برای حرف زدن است. حرف یا زنگ زدن. کال کرنے کو کہتے ہیں زنگ زدن. زنگ زدن. بله زنگ زدن کال کرنا. گوشی اگر صحبت کرنا ہے تو ہو جائے گا. کال کرنا برائے صحبت کرنا ہو جائے گا. برای زنگ زدن. بله برای کالینگ. بله گوشی برای زنگ زدن است. گوشی برای صحبت کردن است. صحبت کردن یعنی بات چیت کرنا. صحبت کردن صحبت کردن. گوشی برای صحبت کردن است. بات کرنے کے لیے ہیں. بله گوشی برای صحبت کردن است. لباس برای چیز لباس برای پوشیدن است. رایانه برای چیز رایانه برای مثلا حساب کردن است. حساب کرنے کے لیے ہے. یا برای درس خواندن است. دفتر برای چیز دفتر برای نوشتن است. خود نویس برای چیز خود نویس برای نوشتن است. بله میرا زنگ زدن کیا لکھا؟ زنگ زدن. زنگ زدن زنگ زدن زنگ زدن یہ میرا ہے. وہ میرا گلاس خاموش ہو. زنگ زدن زنگ زدن کالنگ کال کرنے کے لیے. زنگ زدن. گوشی برائے زنگ زدن. جنگ نہیں زنگ. بلے زنگ زدن. گوشی برائے زنگ زدن کال کرنے کے لیے ہیں. بلے کلاه برائے چیز کلاه برائے بلے بیگی کلاه برائے چیز پوشیدن است. بلے پہلے کبھی کلاه جو ہے وہ پوشیدن کے لیے ہوتی تھی پہننے کے لیے. لیکن اب پوشاندن کے لیے ہوتی ہے. ٹوپی اڑانا. بلے اب پوشاندن کے لیے ہوتی ہے. ٹوپی پہلے پوشیدن کے لیے ہوتی تھی. پوشاندن. پوشیدن یعنی پہننا. پوشاندن یعنی پہنانا. پہنانا.
بھلے پہلے ٹوپی اوڑھنے کے لیے ہوتی تھی، اب اڑانے کے لیے ہوتی ہے. متوجہ بلے. ہستید ہمیں شما کلا برائے پوشیدن بود تھی، الان برائے پوشاندن است. الان برای پوشاندن دیگه من متوجہ ہستی تحسین فاطمہ سید محمد کاظم کائنات فاطمہ آل زہرا ہمیں یہ شما متوجہ ہستید. بلے کلا برائے چیز، کلا برای پوشیدن است. بلے کلا برائے پوشیدن و پوشاندن است، اوڑھنے اڑانے کے لیے ہیں. بلے چادر برائے چیز، چادر برای پوشیدن لیڈیز کا چادر برائے سر کردن، سر کردن بولتے ہیں اس کو، جو لڑکیاں چادر اڑتی ہیں برقع وغیرہ، اس کے لیے ورڈ استعمال ہوتا ہے سر کردن. سر کردن، روسری سر کردن، چادر سر کردن یعنی اوڑھنا. بھلے اوڑھنا، اوڑھنا وہی معنی ہے، پوشیدن کے معنی ہے اس میں بھی. ٹھیک ہے، لیکن یہ ان چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. سر کردن مثلا روسری برائے سر کردن است، مقنے برائے سر کردن است، بھلے چادر برائے سر کردن است. سر پر اڑنا. بھلے ہاں وہی اوڑھنا. بچھانے وغیرہ. انگشتر برائے چیز، انگشتر برائے بھلے پوشیدن است. مثلا کتاب برائے چیز، کتاب برای خواندن است. کتاب برای خواندن است. بله گوشی مال کیست؟ این گوشی مال کیست؟ این گوشی مال پدر است. بله این گوشی مال من است. شما چند تا گوشی داری؟ من یک من دو پوشی دارم. اینا پاک کنم؟ بله پاک کنید. بله سر کردن. خوب پاکن برای چیز. جو الیکٹرانک جیسے لیپ ٹاپ ہے، کمپیوٹر ہے وغیرہ ہے، اس کے لیے جو ورڈ یوز ہوتا ہے دستگاہ، عدد نہیں استعمال ہوتا ہے. چند عدد داری، چنتا داری، یعنی شما چند دستگاہ لیپ ٹاپ داری، من یک دستگاہ لیپ ٹاپ دارم، یعنی ایک لیپ ٹاپ ہے. شما چند دستگاہ موبائل داری، من یک دستگاہ موبائل دارم. متوجہ ہستی؟ جیسے لوگوں کے لیے کیا بولا جاتا ہے؟ چند نفر. لوگوں کے لیے نفر بولا جاتا ہے. شما در کلاس چند نفر ہستی، انسانوں کے لیے نفر گنتی کے لیے. اور جو الیکٹرانک ایسی چیزیں ہوتی ہیں اس کے لیے دستگاہ. جیسے میں نے بتایا تو جوڑے والی چیزوں کے لیے جفت، جوڑے والی چیزوں کے لیے جفت، سیٹ والی چیزوں کے لیے دست، یک دست لیوان دارم، ایسے اس کے لیے دستگاہ. یا ایک پیکٹ والی چیزوں کے لیے بستے، من یک بستے، من یک بستے مداد دارم. میں ایک پاؤچ پینسلوں کا، یک بستے مداد دارم. اور کتاب وغیرہ کے لیے آتا ہے جلد، من 5 جلد کتاب دارم. یہ ابھی دوسری کتاب میں آئے گا، فی الحال اتنا یاد رکھیے والے، اور بہت سی چیزیں آئیں گی. من یک دستگاہ لیپ ٹاپ دارم، من یک بستے مد خودکار دارم، من 5 جلد کتاب دارم. در کلاس ما 20 نفر هستن. بله من 25 تاسیب دارم. 25 عدد، چیزوں کی گنتی کے لیے عدد آتا ہے. بله 25 عدد سیب دارم. من یک گوشی دستگاه دارم. نه من یک دستگاه گوشی دارم. من یک دستگاه گوشی دارم. من یک دستگاه لیپ ٹاپ دارم. من 2 دستگاه لیپ ٹاپ دارم. بله مانا کیا؟ گنتی بیان کرنے کے لیے آتا ہے. جیسے لوگوں کی گنتی کے لیے نفر آتا ہے، چیزوں کی گنتی کے لیے عدد آتا ہے، کتاب کی گنتی کے لیے جلد آتا ہے، اور سیٹ والی چیزوں کے لیے دست آتا ہے. من یک دست بشقاب دارم، ایک سیٹ پلیٹوں کا ہے. متوجہ شدید ہمیں یہ شما؟ بله آقا. رایانه دارم. بله من یک دستگاه رایانه دارم. من یک دستگاه بستے پاؤچ والی چیزوں کی گنتی کے لیے آتا ہے. من یک بستے عدس خریدم. من یک بستے عدس خریدم. میں نے ایک پیکٹ جو پاؤچ دال خریدی. اور جو چاول گیہوں کے کٹے وٹے کی آتی ہے اس کے لیے آتا ہے کیسے. من یک کیسے برنج خریدم. من یک کیسے برنج. دیکھیں ہر چیز کی گنتی تعداد بیان کرنے کے لیے الگ ورڈ ہے. اب یہ تھوڑا ہی ہے انسانوں کی گنتی کے لیے 25 عدد در کلاس ما ہستن، نہیں 25 نفر
है चीजों की गिनती के लिए अदद, पाउच वाली चीजों के लिए बस्ते, थैले वाली चीजों के लिए कीसे, मन एक कीसे बेरेंज खरीदाम, मन एक बस्ते कोर्स खरीदाम, टैबलेट ये बस्ते हो। और अदद जो आता चीजों की गिनती के लिए, मन 25 अदद सीब दारम या मन 25 अदद खुदकार दारम, ठीक है, या भले दिगे हमीने दिगे बियाइम सरे दार्स, बियाइम सरे दार्स, दार्स भले दरसे मा पुशाबूत, दरसे हिजदहुम हरफे गाफ, दरसे हिजदहुम हरफे गाफ भले भले बियाइम दरसे हिजदहुम हरफे गाफ भले भले इन चाइनीज फिक्र ना कुनी इन चाइनीज इन कहा काढ़े में ना काढ़े बोलेंगे क्योंकि ना इना भी चाय सुलेमानी चलो सुलेमानी काढ़े काढ़े गोल गुल गुल आज का है ना गुल गुल और गुंचे आ चुका है, लिखवा चुका हूं मैं गुल, और आप पहली गाफ की तख्ती चल रही है तो गैर क्यों लिखवा रहे हैं, इसलिए कि ताकि मिलते जुलते हैं, कभी आप अलग से लिखवा रहा हूं गुंचे, गुंचे ऐसे लिखा जाएगा गुंचे या यूं नुक्ता लगेगा, ऐसे रहेगा गुंचे फूल और कली बड़े, वरना तो मगास मगास मग्स मत पढ़िएगा, मगुस मत पढ़िएगा, मगिस मत पढ़िएगा, मगास मगस मगास यानी मक्खी। अब आप कहेंगे मक्खी तो मैंने वो भी पढ़ी थी क्या, जंबूर भी पढ़ा था, जंबूर वाली मक्खी, ये जो गंदगी वाली मक्खी होती है उसे कहते हैं मगस, जो जी देखिए ये भी मगर लिखा चुकी लिखवा चुका हूं मैं, मगस ये वाली मक्खी को, और जंबूर वही वाली मक्खी है जो होती है ततैया जो काटता है वो, और एक शहद वाली को जंबूर असल कह देते हैं। यानी जो नॉर्मल मक्खी है उसको मगस कहते हैं, इसके अलावा जो और चीजें हैं डंक मारने वाली, भले आगा बर्रो भले, एक पीला होता है ततैया, और एक चुको बहरहाल उन्हें जंबूर कहते हैं जो डंक मारने वाले होते हैं, और जंबूर असल उसी में आ जाएगी जंबूर असल, लेकिन ये मगस वही वाली मक्खी है मशहूर वाली, दमगस भले मक्खी। संग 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 पढ़ना, संग यानी हिंदी वाला संग नहीं, हिंदी में तो संग के साथ है, संग यानी पत्थर, वरना हिंदी में संग के क्या माना है, साथ के संग मरमर, मैं तुम्हारे संग रहूंगा, संग मैं तुम्हारे संग चलूंगा, कोई बदबख्ती होगा। बार्ग बार्ग यानी पत्ता वर्ग नहीं बर्ग, पत्ता। लीफ बर्ग यानी देखिए, एक होता है बर्ग, एक होता है बर्गे, बर्गे यानी बकरी, बर्गे यानी पत्ता, बर्ग यानी पत्ता, बर्गे यानी जी, बर्गे यानी जो फूलती है पत्ती वही, पेपर नो पेज, बर्गे यानी पेज पर पर्चा, पर्चा वाले बर्गे। आपको नाम नविष्टीत याद भी करते रहा करें इन्हें, मतलब याद कहने की जरूरत नहीं है, याद करते रहा करें, करते रहिए, पड़ेगा, वरना फिर एक नेपाल से बुलाना पड़ेगा चौकीदार जो कहता है जागते रहियो, आपको कहता रहेगा याद करते रहियो भले। गंदुम गंदुम आ चुका है, गंदुम आ चुका है, गंदुम गेहूं, गेहूं
गेहूं, गेहूं, ज्यादा फासले से मत कहना। गंदुम, गेहूं। गर्दन, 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 भले गर्दन यानी गर्दन, गर्दन, आगे सुनो क्या रमी खंदी, गर्दन, गाँव, गाँव, गाँव यानी गाँव यानी गाय मत, गाँव मत समझिए, गाँव यानी गाय, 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 गाँव, गाय। गारी, हाँ ये देखिए गारी से एक वर्ड याद आ गया, गारी, गाड़ी यानी जो बैलगाड़ी वगैरह, घोड़ा गाड़ी और कौन कौन सी गाड़ी होती है उसको गाड़ी कहते हैं। गाड़ी वगैरह, बैलगाड़ी वगैरह को गाड़ी बेचारा ईरान में, हमारे यहाँ तो चाहे मर्सिडीज गाड़ी हो, कोई सी भी हो, उसको गाड़ी बोल देते हैं उठा के। ईरान में एक बेचारे पे बेहतरीन गाड़ी थी बेंज, उससे कह दिया आपकी गाड़ी बहुत खूबसूरत है। उसने कहा शर्म नहीं आ रही तुम्हें, गाड़ी उनके यहाँ बैलगाड़ी वगैरह को कहते हैं कि इतनी बड़ी गाड़ी बक दी तुमने मुझे, इतनी बेहतरीन गाड़ी, कार को मेरी गाड़ी कह रहे हो तुम। गाड़ी, हम लोग तो गाड़ी कह देते हैं, चाहे कितनी बेहतरीन बेंज हो, टाटा मर्सिडीज हो, कुछ भी हो, उसे कहते हैं गाड़ी। लेकिन गाड़ी, भले गाड़ी, आवा। गाड़ी जो होती है वो बैलगाड़ी, ऊंट गाड़ी और आपकी तरह छोटा गाड़ी, छोटा गाड़ी है क्या होता है? कटरे को कहते हैं बहुत सी जगह, मुजफ्फरनगर में झोटा हमारे तरफ कैसी तरफ है? गाड़ी जी, हमारी तरफ कट रहा है। कटरा, कटरा इश, गिरिए, गिरिए, रोना गिर ये लगा जनाब यही कल करना है। दुरुस्त नविश्तम गिरिए यानी रोना, इन्हें रोना हम तो कैसे कहें? गिरिए यानी रोना रोना। चुपो भाई चुपो। गिरदू, गिरदू, अखरोट, अखरोट, गिरदू कहते हैं अखरोट को। भले पाक को नाम नविश्ती भले आगा। गिरदू, भले रोज कुछ एक एक बार दो बार रिकॉर्डिंग चल रही है, ये यूट्यूब पे जाती है। गीलास, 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 चेरी चेरी, गीलास, स्ट्रॉबेरी चेरी, छोटे छोटे से फल होते हैं रेड सुर्ख कलर के, खट्टे खट्टे, गीलास, चेरी, चेरी फ्रूट, चेरी फ्रूट। भले गिलास, गिलास मत पड़िएगा, उर्दू में हो जाएगा, नहीं तो गिलास यानी कप, वो गिलास। गीरे, गीरे, गीरे क्या क्लिप बोलते हैं उसको, जो कपड़ों पे लगाने के लिए होता है या फाइल दबाने के लिए होता है या लकड़ी जी आवा। क्लिप, स्टेपलर बोल रहे हैं। गीर नहीं, वो नहीं, गीरे क्लिप। सिकंजा भले फर्नीचर वालों पे एक होता तख्ता फसाने के लिए यूं करते हो। वही सिकंजा भले गुरबे, गुरबे, बिल्ली आगा भले गुरबे, कैटी, उसे कलम्बू कहते हैं। बिल्ली, बिल्ली, कैट, गुरबे, गुर्ग, गुर्ग, बढ़िया गुर्ग यानी भेड़िया, भेड़िया गुर्ग यानी वुल्फ, भेड़िया, भेड़िया गुर्ग, भले गूश, बड़ी मक्का देते हैं। एकदम बड़ी होती है वो। गूश, गूश, ईयर, कान, कान
जनाब वो क्या जनाब गुरबो गुरबे हो आसन गुरबे गुर गूश गूश यानी ईयर कान गूश उसके बाद गूश गोश्त यानी गोश्त वही गोश्त जो हम खाते हैं भले आप हम कहते हैं गोश्त वो कहते हैं गोश्त गोश्त भले मुतवज्जा हस्ती गोश्त यानी भले मोहम्मद अभी से मत पड़ेगा गोश्त ये जो है वो उसकी है ऊपर वाले की भले गोश्त भले ईरानी एक डिश का नाम है आप गोश्त ईरानी एक डिश का नाम है आप गोश्त भले ईरानी एक डिश का नाम है आप गोश्त वो उसमें गोश्त होता है थोड़े मोटे मोटे वाले छोले होते हैं काबुली आलू भी होता है लेकिन किस तरीके से बनाते हैं अच्छी डिश मानी जाती है तो एक दफा किसी के सामने आया तो उसने पूछा ये क्या है कहा आप गोश्त यूं कही आप गोश्त तो नहीं लग रहा आप गोश्त पानी पानी था गोश्त तो नाम को था भले लेकिन आप गोश्त नहीं आप गोश्त भले आप गोश्त नवीन पाक गुलाम भले आदम बस पानी पानी था गोश्त तो बस खुशबू के लिए था भले मुतवज्जि शुदीद खस्ते के ना शुदीद खस्ते के ना शुदीद की खस्ते आस ना की खस्ते आस बेगी दुश्मन खस्ते आस भले भले खस्ते नबाशीद भले खस्ते नबाशीद भले आगा खोली खूब बियाइम सरे भले बियाइम सरे दास गाफ 18वें सबक का गाफ की तख्ती गोश कुनीदो बेखानीद गोश्त कुनीदो बेखानीद गाफ इन गुलास्त आया इन गुलास्त भले गुलास गुल माले कीस्त मनाज भले इन गुल चेरंगियास्त कदा सफीदास्त इन गुल सूरतियास्त सूरतियास इन गुल किरमिजास्त तिरमिजास इन गुल चेरंगियास्त इंगुल जरदास इन गुल जरदास्त भले भले आया इन गुलास्त भले गुलास आया इन गुल किरमिजास्त इन गुल सफीदास्त भले कुदाम गुल सफीदास्त कौन सा इन गुल सफीदास्त कौन सा फूल सफेद है कुदाम गुल सफीदास्त इन गुल सफीदास्त भले तदबीर फाते में शुमा बेफरमाइद खूब हस्ती शुमा من خوبم भले دیگه شما خوبی؟ بله منم خوبم شب شما بخیر شب شما هم بخیر چرا دیر اومدی چرا بله بفرمایید بخشید اینا قارا همینطور برای ذائقه برای چیز بله نه دیگه مگس این مگس است این مگس است مگس کجاست مگر در جوزار سنگ سنگ این آیا این سنگ است بله این سنگ است برگ برگ آیا این برگ سفید است نه این برگ سبز سبز است است بله این برگ سبز است این برگ سبز بله
درخت چه دارد؟ درخت درخت برگ دارد. کتاب چه دارد؟ کتاب کتاب برق دارد. کتاب برگ دارد. بله دفتر برگ دارد. برگ یعنی پیج اور برگ یعنی پتا اور ورق یعنی کتاب. گوش کنید و بخوانید. یہ حرکت کوتا ہے گا سے گندم، گا سے گردن. بله این گندم است. گندم است. گندم برای چیست؟ گندم برای خوردن است. گندم برای نان پختن است. گندم برای نان پختن است. بله گردن. گردن. این پسر چه دارد؟ این پسر گردن دارد. بله آیا این پسر گردن دارد؟ بله این پسر گردن دارد. بگید بله این پسر گردن دارد. گردن ہے اس کے لیکن دکھائی دانت زیادہ رہے ہیں. دانت دیکھ رہے ہیں آقا دانت. بله این پسر دندان هم دارد. گاو. این گاو است. این گاو است. این گاو استرالیایی است. آستریلین گائے. بله گائے. بله گاو کجاست؟ گاؤ در جنگل است. گاری. اور مکان است. دیکھ لو یہ ہے گاڑی. گاڑی. آئندہ سے کسی کی بینز کسی کی بینز کسی کی مرسڈیز کو گاڑی مت کہہ دینا بیچارے کو. گاری. گاڑی. گاریاس. این گاڑی آیا است. ان گاریاس؟ بله این گاڑی است. گریے. دیکھیے یہ کتاب والے کتنے سمجھدار تھے. گریے کی بات آئی تو لڑکی کا ہی فوٹو بنایا. بھلے گریے. بھلے دختر گریے می کناد. بھلے ان دختر چرا گریے می کناد. بھلے کیونکہ پہلے زمانے میں تو کچھ کھانے پینے کا نہ ملے اس لیے روتے تھے، اور آج موبائل نہ ملے تو روتے ہیں، کھانا ملے نہ ملے. بھلے این بچے گریے میکنند. این بچے گریه میکنند. بله گردو. بله به این دختر گردو بدهید. اس بچی کو اخروٹ دے دو. دختر میگه نه من موبایل میخواهم. بله گردو. بله گردو. بله گردو برای چیست؟ گردو برای خوردن است. گردو برای خوردن است. آیا گردو برای خوردن است؟ بله گردو برای خوردن است. آیا شما گردو دوست داری؟ بله دوست دارم. گیلاس. گیلاس. گیلاس چه رنگی است؟ گیلاس رنگی است. قرمز پر رنگ. یعنی ڈارک پر رنگ یعنی ڈارک ریڈ. گیلاس قرمز پر رنگ است. گیلاس قرمز پر رنگ است. بله گیلاس ترش است. ترش یعنی کھٹا. بنویسید ترش یعنی کھٹا. گیلاس اگر ترش. اسکرین نہیں شو ہوتی ہے. نہیں ہو رہی اسکرین شو. ہو رہی ہے آقا ہو رہی ہے. کس کی اسکرین شو نہیں ہو رہی؟ وہ ان کا نیٹ پرابلم ہے، کاٹ کے دوبارہ کنیکٹ ہو جائیے. ترش دیے تیرے شین ترش. بھلے ترش یا بورڈ شو نہیں ہو رہا تھا. ترش کھٹا. ترش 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 یعنی شیرین. شیرین میٹھا. شیرین یعنی میٹھا. میٹھا بیٹھ برابر شیرین میٹھا بیٹھ. شیرین یعنی میٹھا. ترش یعنی کھٹا. تند تیکھا. مرچوں والا تیل جو ہوتا ہے تیکھا اسے تند کہتے ہیں. تند
मगर वो उसका मत समझिएगा, इस जायक उसमें नहीं, वो तून मिर्चों के साथ आता है वो तून। भले आगा कड़वे का भूल गया, किसी को याद है? कड़वा ताल माल। साल खाएगा ना माशाअल्लाह आसान आसान ताल। कड़वे कड़वे कड़वा ये तो शीरीन हो गया। ताल यानी कड़वा, ताल यानी दोष यानी खट्टा, शीरीन यानी मीठा, तल्ख यानी कड़वा। लीमू तुरशास, गिलास तुरशास, अम्बे शीरीनास। वो भी खट्टा होता है इसमें। अरे वो बाज आम खट्टे होते हैं। भले उसी में तो मजा आती है। तुर्श, गिलास तुरशास, गीरे, देख लीजिए गीरे से कहते हैं, गीरे क्लिप, गीरे, शुमा चंद अदद गीरेदारी, गुरबे भले चिकाद खुशगिल, भले इन गुरबे खेली खुशगिलास। इन गुरबेस आया, इन गुरबेस गुरबे गुरबे गुरुस्नेस, गुरुस्ने यानी भूखी, गुरुस्ने लिख देता हूँ यही बोर्ड पे, गुरुस्ने कहते हैं भूखे को। ना पाक को नाम नविश्ती भले आगा नविश्ताम भले भले गुरुस्ने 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 नहीं भूखा भूखी, भूखा भूखी भले। इसकी जिद है सीर, भले सीर हस्ता। अब सीर के माने लहसन के भी हैं। सीर कहते हैं पेट भरा, पेट भरा। मेरी आवाज आ रही है आपको? हेलो, शेर कहते हैं पेट भरा। हम उर्दू में भी शेर कहते हैं, उर्दू में भी पेट भरे को शेर कहते हैं। मैं शेर हूँ भाई, शेर हो गया खा के। गुरुस्ने शेर एक है, मन गुरुस्ने हस। एक और वर्ड है देखिए, तिश्ने, हम कहते हैं तशना, तिश्ने यानी प्यासा, प्यासा प्यासी। और इसकी अपोजिट है सेराब, सेराब यानी सेराब। अब क्या कहूँ, क्या लिखूं? पानी पिया हुआ, मतलब पानी पिया हुआ। अरे उर्दू में भी लिख दो सेराब, उर्दू में भी तो सेराब कहते हैं नहीं जी? सेराब मान सिराब मान गुरुस्ने हस्तम, शुमा सीर हस्ती, मान तिश्ने हस्तम, शुमा सिराब हस्ती, शुमा सिराब हस्ती। भले इंशाअल्लाह खुदा बेशुमा भले अब अज़ाब कौसर सिराब कुना गोर ببین چقدر زود گفته الهی آمین. بله خیلی خوب انشاءالله همینطور باشه. بله گرگ این گرگ است. آیا این گرگ است؟ آیا شما گوش داری؟ شما چند تا گوش داری؟ گوشت این گوشت است.
این گوشت این گوشت مرغ است. این گوشت ماهی است. بله این گوشت گاو است. این گاو بله گوشت کامل کنید یعنی fill in the blanks. نا کامل کنید یعنی مکمل کرنا ہے, fill in the blanks نہیں ہے. گوشت کمپلیٹ کامل کنید یعنی کمپلیٹ. بھلے گوشت گاؤ گاؤ گلاس گیلاس گردو گوشت بھلے گندم بھلے مگس سنگ بارگ اسے کیا کرنا ہے, لکھنا ہے. گندم اس پہ ہاتھ پھیرنا ہے جیسے انہوں نے ہاتھ پھیرا ہے, یہاں لکھنا ہے اچھا کر کے رائٹنگ سدھارنے کے لیے. بھلے گندم بھلے رائٹنگ سدھارنے کے لیے. گندم گردان گریه این دختر چه کار میکند؟ گریه میکند. بله کتنی کیوٹ لگ رہی ہے. بله گردو بله گربه بله گرگ گاو گاری گیره گیلاس گوشت بله یک دقیقه. خب سلام, خوب هستی شما سکینه؟ من خوبم, شما خوبی؟ منم خوبم. خانواده شما خوب هستن؟ بله متوجه شدی شما درس متوجه شدی؟ بله شام خوردی شما؟ خیلی متوجه شدم آقا. بله انشالله موفق باشید. لطفا اینجا توجه کن. این چه رنگ است بگو, این چه رنگ است؟ سکینه این چه رنگی است؟ هستی سکینه سید؟ این قرمز بله این چه رنگی است؟ این چه رنگی است؟ این زرد است. بله این زرد است. بله این چه رنگی است؟ بله این سبز است. این چه رنگی است؟ این چه رنگی است؟ آبی پررنگ. این آبی است. این چه رنگی است؟ مشکی یا سیاه؟ مشکی کہہ لیجئے یا سیاه. این چه رنگی است؟ بله این سفید است. این سفید است. بله این چه رنگی است؟ قهوه‌ای. بله این قهوه‌ای است. این صورتی کم رنگ است. بله این احسان این صورتی کم رنگ است. صورتی کم رنگ کہہ لیجیے, یعنی لائٹ کلر کو کہتے ہیں کم رنگ اور ڈارک کو کہتے ہیں پر رنگ. نگاہ کنید قرمز. آقا یہ سبز کم رنگی ہے. بله قرمز. بله قرمز. زرد سبز آبی سیاه یا مشکی کہہ چلے گا. سفید قهوه‌ای صورتی. این رنگ قرمز است. این رنگ زرد است. این رنگ سبز است. این رنگ آبی است. بله این رنگ سیاه است. بله این رنگ سفید است. بله این رنگ قهوه‌ای است.
است. این رنگ صورتی است. این رنگ صورتی است. بله خیلی خوب. بیاییم جلو. بیاییم یعنی آئیں آگے. بله خیلی خوب. لطفاً بخوانید، برای مہربانی پڑھیے. این کفش قهوه‌ای است. این قهوه‌ای است. این کفش چه رنگی است؟ این قهوه‌ای است. آیا این کفش قهوه‌ای است؟ قهوه‌ای است. بله. این بله. آن کلاه چه رنگی است؟ سبز است. آیا آن کلاه سبز است؟ بله. آن سیب چه رنگی است؟ آیا آن سیب زرد است؟ بله آن سیب زرد است. آیا آن سیب قرمز است؟ آن سیب زرد است. این سطل چه رنگی است؟ آیا این سطل آبی است؟ آیا این سطل سبز است؟ آبی است. بله. این خرما چه رنگی است؟ آیا این خرما سیاه است؟ بله. آیا این خرما سفید است؟ سیاه. آن گل چه رنگی است؟ آیا آن گل صورتی است؟ بله. آیا آن گل زرد است؟ آن کبوتر چه رنگی است؟ آیا آن کبوتر سفید است؟ بله. آیا آن کبوتر زرد است؟ سفید است. این فلفل چه رنگی است؟ آیا این فلفل قرمز است؟ آیا این فلفل صورتی است؟ این ماژیک چه رنگی است؟ آیا این ماژیک زرد است؟ آن میز چه رنگی است؟ بله. آیا آن میز قهوه‌ای است؟ آیا آن میز سیاه است؟ آن انگور چه رنگی است؟ آیا آن انگور قرمز است؟ بله. برگ درخت چه رنگی است؟ آیا برگ درخت سبز است؟ انار چه رنگی است؟ آیا انار قرمز است؟ آیا انار زرد است؟ برف چه رنگی است؟ آیا برف سفید است؟ آیا برف آبی است؟ زغال یعنی کوئلہ. زغال چه رنگی است؟ آیا زغال سیاه است؟ آیا زغال سفید است؟ گردو چه رنگی است؟ آیا گردو قهوه‌ای است؟ جملہ درست را انتخاب کنید. رائٹ جملہ چوز کیجئے. صحیح جملے کا انتخاب کیجئے. این کیپ آبی است. این کیپ آبی است. بله. آن لامپ چه رنگی است؟ سبز است. بله.
خیلی خوب. Yalla wala. این سیب چرنگیاس. Sip tirmidhat. بله آن خرس چرنگیاس. Ken kevayas. بله این کوله پشتی چرنگیاس. In suratiyas. گفتگو کنید، بات چیت کرنی ہے. میں آپ سے بولتا ہوں این چیز. In ananas. آیا انار قرمز است؟ Bale ananas. آیا انار زرد است؟ یہ گفتگو تو ہم یہاں پہ کر ہی رہے تھے آپ سے، یہ والی گفتگو تو یہی کر رہے تھے، ایسے ہی یہاں کرنی ہے. لیکن یہاں پہ بھلے ان چیز. آیا سیب قرمز است؟ Bale tirmidhat. آیا سیب سفید است؟ Na tirmidhat. آن چیز. آن باز است. بھلے بھول گئے. غاز. دیکھا یاد نہیں کیا آپ لوگوں نے. غاز. آن غاز است. آیا غاز سفید است؟ Bale ghaz tirmidhat. آیا غاز سیاه است؟ این چیز. این توت In است. tutas. آیا این توت است؟ Bale in tutas. آیا توت قرمز است؟ Bale tut tirmiz kevai. آیا توت سفید است؟ نه توت نه. قرمز است. Tirmidhat. این چیز. In asbas. آیا اسب قهوه‌ای است؟ Bale kevayas. آیا اسب سیاه است؟ Na kevayas. بله. این چیز. بله انگور است. In anguras. این انگور چه رنگی است؟ In anguras. این انگور مشکی است. بنفش است. بله بنفش است. بنفش است. آیا این انگور زرد است؟ Bale in angur sabza. این چیز. این خیار است. بله. خیار است. آیا خیار سبز است؟ Bale khayar sabza. آیا خیار قرمز است؟ Na khayar sabza. بله این چیز. این چتر است. In chatra. آیا پسر چتر دارد؟ Bale patar chatra. بله تصویر کے حساب سے جملہ یہ من چه دارم. Chatra. نہیں شما چه داری. من چتر دارم. Man chatra. آیا چتر قرمز است؟ Bale chatra tirmidhat. این چیز. این کت و شلوار است. شلوار. Ut kevayas. Salwar siyas. نہ سیاہ نیست این. بله نہ دیگه نقره‌ای. گولڈن نقره‌ای. سرمه‌ای. سرمه‌ای. بله این چیز. این سطل. آیا سطل زرد. آیا سطل آبی است؟ Bale chatra abiyas. آیا این سطل زرد است؟ Na in chatra این abiyas. چیز. این توتی است. In tutiyas. آیا این توتی است؟ Bale in tutiyas. توتی کجا است؟ Bale darafat. روی درخت است. بله این چیز. این گل است. In gulas. آیا این گل است؟ Bale gulas. بله این گل چه رنگی است؟ In gul safidas. این گل چه رنگی است؟ Tutiyas. این گل قرمز است. Tirmidhat. بله ماژیک. بله آقا. این چیست. این In mizan. این میز است. ماژیک کجاست؟ Majid ruhi روی میز است. آیا ماژیک روی میز است؟ Bale majid ruhi mizan. بله اب ایک نیا فعل سکھائیں گے نوشتن سے لکھنا. می نویسم وہ انشاءاللہ کل پڑھیں گے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. پریکٹس کر کے آئیے گا.